درود دوستان، امروز با اولین قسمت آموزش بازی Age of Empires 4 در خدمت شما هستم. یه آموزش کلی فقط در حد شناخت منوها و یک سری نکات عمومی بین تمام تمدن‌ها تا ببینیم سبک و سیاق بازی و کلیت بازی به چه شکله. قبل از شروع آموزش فقط یه موضوع رو عرض کنم که احتمال داره خیلی نکات یا آموزش یا حتی موارد آموزشی در هنگام ویدیو که دارم ریکورد میکنم جا بمونه. اگر سوالی براتون پیش اومد مثلا پاسخ داده نشده بود، لطف کنید توی کامنت ها مطرح کنید. اگر جزء پلیرهای این بازی هستین و حس کردین نکته‌ای رو من جا انداختم توی آموزشم و ویدیوم، لطف کنید بهم بگین. سعی میکنم تو ویدیوهای بعدی یا توی حتی کامنت ها سوالات رو پاسخ بدم و نکات رو تو ویدیوهای بعدی حتما بیشتر توضیح بدم و باز کنم که نکته جا نمونه حداقل تا حد امکان. با ما همراه باشید برای ادامه ویدیو. خب، اولین چیزی که باید از این بازی بهتون توضیح بدم، بازی کاملا استراتژیک. حالا به صورت تکی یا تیمی میتونین پلی بدین، آفلاین یا آنلاین، بستگی به خودتون داره. ماکسیموم تعدادی که در یک بازی امکان داره پلیر یا بازیکن حضور داشته باشن 8 نفره، که حالا اینکه 4x4 باشه. حتی دیده شده بعضی بازی کاستوم رو پلی میدن که مثلا 2x6 5x3 دیگه، حالا بستگی خوش داره. ماکسیموم 8 تا پلیر توی بازی میتونن با هم بازی کنن. در مورد تمدن‌های بازی بخوام خدمتتون بگم، 16 تا تمدن داریم. 10 تاش توی حالت اورجینال هست، حالت دیفالت بازی هست، و 6 تاش با DLC یا به اصطلاح یک پچ اضافه باید خریداری بشه. آرمیایی که توی دیفالت بازی هست: عباسیان، چاینیز، فرنچ، هولی رومن امپایر، دلهی، انگلیس، مالیانز، منگول، عثمانیان و روس. اتومانز یا عثمانیان و روس. آرمیایی که توی پچ بهتون اضافه میکنه: بیزانتینس و ژاپن که دوتا تمدن یا آرمی، حالا به اشتباه خیلی وقتا تمدن کاملا جدان. ایوبید که زیر مجموعه از عباسیانه. اگر اسپل دوتا یکم سخت: زوسی لگاسی که زیر مجموعه از چاینیزه و جینی د آرک که زیر مجموعه از فرنچه. میدونم که احتمالا اسپل دوتا آخری کم اشتباه میگم. و در آخر هم اوردر آف دراگون که زیر مجموعه از هولی رومن امپایر. این 6 تا دقیقاً جزو پچ یا حالا اون DLC هست. اولین تمدنی که معمولا خود بازی بهتون میگه و قطعاً ما در ادامه با اون تمدن آموزشمون شروع خواهیم کرد، انگلیس خواهد بود و من منوی بازی رو میخوام با همون انگلیس براتون توضیح بدم. اجازه بدین اینجا فقط یه توضیح بدم. زمانی که شما میخواین با دوستاتون یا حالا خودتون یا هر حالتی پلی بدین، توی این منو باید بیاین. حالا میتونین از جاهای مختلف، از سینگل پلیر، از بخش اسکریمیش میتونین کریت گیم آفلاین بکنین، یا مودهای مختلف و یا حتی تو آرت آف وار که مودهای تایمی داره یا حالت تایم چیزای میشنی داره، و حتی تو این قسمت که فقط برای مالیانز و اتومانز داره. از توی مولتی پلیر که میتونین رنگ یا کویک مچ یا کاستوم یا حتی بازی ابزرو که داره برای فقط بشین تماشا کنید. حالا توی قسمت کویک مچ میتونین با کامپیوتر باشه یا پلیر. تو رنگ خب قطعا پلیره، میتونه تیمی باشه یا تکی. و کاستوم هم که خب دیگه همونجور اسمش پیداست، بر اساس علایق خود افراد انتخاب میشه. حالا ما برای آموزش وارد بخش اسکریمیش میشیم. این صفحه‌ایه که شما بعد انتخاب هر کدوم از اون مودها و پیدا کردن توی حالت آنلاین، بعد پیدا کردن وارد این صفحه میشین. خب اینجا شما توی این قسمت میتونید تیمتون رو انتخاب کنین. خب برای موقعی که 8 نفر جدا، مثلا 1 تا 8 رو گذاشته، شما تیمی که میخواین رو انتخاب میکنین. هم تیمی شما هم
باید همون رو انتخاب کنه، مثلا تیم یک و تیم حریف خب قاطع عدد دیگه. در آخرین لاین هم رنگتون رو انتخاب میکنین و رنگی که حالا میخواین و صفحه که اولش مال تمدنتونه، مال تمدنتونه که میتونه رندوم یا هر کدوم تمدنی که میخواین باشه. قبل از اینکه من وارد این قضیه بشم به انگلیسی باید توضیح بدم در مورد این بخش لرن همه توضیح بدم. تو این بخش لرن تک تک تمدن ها، توانشون، قدرتشون و همه چیز یونیکشون رو توضیح داده اینجا و هر کدوم از اینا بر اساس اگه تیکر کنین یه دیفیکالتی داره. بیزانتیس، ژاپن، عباسیان، ایوبیت و حل گزینه. دیفیکالتی 1 تا 3 داره. هم توضیحات اینجا خیلی میتونه توضیح کمک کننده باشه که خب من اینها رو درون بازی سعی میکنم براتون دونه بدونه بگم و همین که خب اون دیفیکالتیه چرا بالا پایینه رو شما در هنگامی که با خود تمدن آشنا بشین براتون واضح تر میشه چرا مثلا این تمدن رو به جای مثلا 2 گذاشتن 3 به جای 1 گذاشتن 2 چه علتی رو در ادامه متوجه میشین. بریم اولین بخش های منوی بازی رو فقط با هم یه بررسی داشته باشیم. کنسل کنم، فقط 2 تا گزینه دیگه مونده. گیم، این قسمت گیم مود که میتونین مودای دیگه ای رو داشته باشین، انگار امپایر وار، نومد، سندباکس و سناریو. این 4 تا مودیه که به غیر از استاندارد اضافه کرد. حالا اگه درست بگم نومد هم توی آخرین آپدیت ها آورد، قبلش هم نبود. امپایر وار هم حتی همینطور اول استاندارد بود بعد اینا رو اضافه کرد و هر کدومشون یه سری مودای خیلی خوبی ان، میتونه جذاب باشه. ولی مودی که معمولا به صورت آنلاین من بیشتر دیدم پلی میدن استاندارد. حالا اینو بعداً این مودها رو هر کدوم یک دور پلی خواهم داد و آموزش کاملش رو خواهم گذاشت. فعلا رو مود استاندارد پیش خواهیم. توی این قسمت شما 3 تا گزینه می‌بینید. این گزینه رو به تازگی اضافه کرده و توی گزینه قبلی نبوده. فعلا بر اساس 3 تا گزینه بازی پیش میریم. حالا برای که بازم فقط در حد یک نکته کوچیک بگم که معمولا این گزینه کمتر، این تو آپدیت اومده کمتر استفاده میشه. یکی از سبک‌های وینه. این بازی کلا 4 تا سبک وین داره که خب این گزینه میگم استفاده میشه، به صورت 3 تا سبک بیشتر بازی میشه که اون 3 تا رو من داخل بازی بهتون توضیح میدم و این حالت دومینیون اگه درست بخونم یه حالتی مثل یک کینگ رو وارد میکنه. حالا یک پادشاه به تمدن شما میده و هر وقت پادشاه بمیره بازی برای شما تمام شده است. این حالت رو اضافه میکنه این گزینه که معمولا استفاده نمیشه. اینو من حالا تیونینگ پک و اینام که معمولا میتونین ماد نصب کنین یا چیت حتی اینا میذارن تو بعضی مودای بازی. مچ آپشن که اینم ما الان کاری نداریم و فعلا آف باشه. معمولا توی ریپلی بازی بخواید نگاه کنین این گزینه رو میتونید ببینین. و مپ که خب مپ های مختلف این بازی داره، حتی مپ های مگا رندوم و لند مگا رندوم داره. سایز های مختلف داره مپ، از میکرو تا جیانتیک اگه درست بگم، حالا ایشالا که اشتباه نیست. و حالا اون حالت اسم خوبی داره چیه که حالا من اسمش چیزش نمیاد، بیومی که داره هر کدوم از اینها که متفاوته. حالا مثلا بحث میزان درختش فرق میکنه و اینجور چیزایی که فرق میکنه که حالا میتونیم کدش هم بزنیم. و برای تیم این گزینه که معمولا همیشه تیم توگیدره. زمانی که رندوم لوکیشن باشه عملا مثلا امکان داره شما برید تو تیم حریف بیافتید، ولی معمولا همیشه تیم توگیدره، برای همین تیم کنار هم هستن. حالا گاهی اوقات تو بعضی از مپ‌ها تیم فاصله دارن ولی اونجوری نیست که یک نفر بره وسط تیم حریف بیفته. این توضیحات کلی دیگه بیشتر از این نیاز نیست. توی این منو وقت بگیریم بریم جلو که من توضیحات در مورد منو خود بازی هم بهتون بدم که آموزش اولیه رو از این طولانی تر نکنیم. شما توی این صفحه بازی که داره بازی لود میشه آرمیای تیم تمدن‌های تیم حریف رو میتونید ببینین و قبلش نمیتونین ببینین. خب
منوی داخل بازی و کادری داخل بازی به شما نمایش میده. از همین سمت از سمت راست شروع کنیم. توی این گزینه که موقعی بزنینش، اگر هم تیمی داشته باشین و بازار داشته باشین، میتونید برای هم تیمیتون منابع ارسال کنید. اینو تا همینجا داشته باشید تا بعداً توی هر تمدنی باز بهش برسیم. قطعاً یه مقدار از این ابهامات توی آموزش بعدی جواب داده خواهد شد. این قسمت سمت راست با این گزینه‌های پینگ مختلف رو می‌بینید. اینا همشون کلیک‌های میانبر داره یا اینکه میتونید براش بزنید. گزینه تغییر مپ، اندازه مپ، یعنی روتیت مپ و ریست ها رو شما مثلا رو هر حالتی باشین میتونید سری ریست کنید. این گزینه‌های مپ واسه پایین همه اینها رو میتونید کلیک میانبر بذارید. داخل توضیحات توی قسمت ستینگ، توی کنترل ویو ریمپ کنترل، اینجا میتونید انتخاب کنید هر چی رو میخواید. الان من خودم آخرین باری سه چیزا رو پاک کرده بودم دیگه، با یه سه چیزی که گذاشتم فعلا دارم پلی میدم، باید خودم ادیت کنم، ولی میتونیم کامل تمام بازی رو روی دکمه‌ای که می‌خوایم باشه. حالا من یه سری چیزا رو که بیشتر استفاده می‌کنم الان هنوز دکمه‌اشو گذاشتم و خیلی کاربرد داره، قطعاً بسیار نیاز این قضیه واسهتون. خب منوی سمت چپ بالا رو نمی‌بینید. توی بازی به غیر از اون حالتی که هم بهتون گفتم دومینیون، سه تا سبک وین داریم. سبک واندر که گزینه اول این دقت کنید، بیلد واندر، کنترل آل سیکرت سایت و سبک آخرم که عملاً زدن ساختمون های حریفه. حالا دقیقاً هر کدوم چیه؟ بیلد واندر یا همون وین واندر اینجوریه که شما یه ساختمانی که بسیار ریسورس بالا و زمان ساخت بالایی داره رو باید بسازین که اصلا پیدا کردن ریسورسش آسون نیست. یعنی اینکه پیدا کردن جمع آوری اون ریسورس کار خیلی آسونی نیست عملاً تو بازی آنلاین، ولی غیر ممکن نیست. و بعد جمع آوری اون ریسورس اون ساختمون رو بزنین، به مدت 15 دقیقه اون ساختمون رو از دست دشمنا در امان نگه دارین و بازی رو شما بردین. سیکرت ساید این ساختمونه که الان من یعنی رو آوردم که اینجا بتونید ببینیم. سیکرت سایدا ساختمونایی که فقط با افراد مذهبی قابلیت گرفتن دارن و زمانی که شما تمام سیکرت سایده داخل یه مپ رو بگیرین، شما یا تیم شما مثلا اگه یکی شما بگیرین یکی هم تیمتون بگیره، بازم شما عملا گرفتین، با هم یک نفر حساب میشین. موقعی که بگیرین و 10 دقیقه اگه درست بگم 10 بود داره 10 دقیقه نگه دارین سیکرت ساید رو از دست تیم حریف که نتونن برن بگیرنش، شما عملا بازی رو بردین. آخرین حالت هم زدن ساختمان‌های اصلی بیس حریفه. هر تیمی به صورت معمول حدوداً 4 تا ساختمان اصلی داره، یعنی به ازای هر تمدن هر ایج از تمدن یک دونه بالا داره. الان ناکنید این ساختمان اصلی لول 1 لندمارک، همون ساختمان اصلی، با زدن تمام این لندمارک های تیم حریف، حالا چه یک نفر باشه چه کل تیم حریف باشه، با زدن اونها اگه یه نفر بود خب تمام لندمارک های همون شخص، اگر تیم بود تمام لندمارک های تیم ها، تیم انگار افراد تو اون تیم، یا 3 نفر هم هستن تمام لندمارک ها شما پیدا کنید بزنین، اونجوری تیم بازی رو برد. خب حالا منوی یکی از بزرگترین مهمترین منوها شاید این منوه. چه چیزایی توی این منو داریم؟ سمت چپ بالاش که علامت خونه داره میبینیم که میشه 7 از 10. این 10 ماکسیموم یونیتیه که شما در حال حاضر میتونید توی روستاتون به اصطلاح داشته باشید توی تمدنتون. این 7 تعداد یونیتی هستن که الان هستن. حالا شما موقع برین روش بهتون نشون میده چقدر اکونومیه، چقدر میلیتریه و خب حتی یه سری نیروها مثل نیروهای مذهبی توی بعضی از تمدن‌ها میتونه جز نیروهای میلیتری به حساب بیاد، تو بعضی جزء اکونومی به حساب بیاد. پس یعنی اونجوری نیست که فکر کنین همشون میلیتری یا همشون اکونومی هن. یعنی مثلا برای مذهبی ها. واسه همین کلن دیگه توی این بازی تمام کادر اون داخل روستا یا میلیتری یا اکونومی هن. حالا شما مجموعاً توی هر بازی میتونین در بالاترین حالت ممکنش 200 تا
کادر داشته باشین، 200 نفر داشته باشین، 200 یونیت داشته باشین که حالا اکونومی باشه یا میلیتری و بیشتر از اون نمیتونه باشه. و هیچ آرمی هم این فرق نمیکنه، هر کسی و هر تمدنی بیاد 200 بیشتر نمیتونه داشته باشه. این پس در مورد اینجا. حالا شما من فقط برای ببینید این 10 من الان مثلا یه خونه بسازم، یه خونه بسازیم مثلا این 10 ماکسیموم میرسه به 20 این سمت راست میرسه به 20 ولی این 20 نهایتا میشه 200 بالاتر از اون نمیتونه بره. در سمت راستش کادر آبی میبینید که وسطش عدد یک کارگری که خوابه، یعنی کارگرهایی که بیکارن شما روش هم کلیک کنین میبره شما رو روی خود کارگرها. پس میبینید کارگرهایی که خوابن این باید صفر باشه. موقع صفر باشه یعنی یک کارگر حالا در حال حرکت یه فرمانی رو داره اجرا میکنه، فرمان میتونه جابجا شدن هم باشه. حالا من به این کارگر دستور میدم بره برای من این ریسورس ها رو جمع کنه. کارگرها کاری که انجام میدن ساخت ساختمون رو جمع آوری ریسورس عمله. حالا من الان میگم آقا چی 4 تا ریسورس دارم، گوشت، چوب، طلا و سنگ. من یکی از کارگران میفرستم گوشت جمع کنه. خب این جلو برای من میزنه یک کارگر داره روی گوشت کار میکنه. حالا اگر تمام اینا تمام شه این کارگر بیکار میمونه ولی داره روی گوشت کار میکنه، بازم داره گوشت رو جمع آوری میکنه. خب من یکی رو میفرستم چوب، یکی دیگر هم میفرستم گوشت، یکی رو میفرستم طلا مثلا، یکی رو دوتا میفرستم سنگ. رو نکنین 2 1 1 2 قشنگ نشون میده هر کارگری درست. اگه کارگری بیکار باشه که من یکی رو به عنوان مثال اینجا بیکار میکنم، شما نگاه کنین به من نشون یه کارگر بیکاره. پس این از این کادر که باید در موردش میدونستین و توضیحات کلی که از بازی به نظرم باید میدونستین و نیاز بود. در ویدئوی بعدی من میام یک آموزش مقدماتی باز هم از تمدن انگلیس براتون میذارم که هم میتونه بسیار کمک کننده باشه برای بازی با هر تمدنی. عملا شما کلیت بازی رو واقعا با تمدن‌ها یاد میگیرین با یاد گرفتن تمدن انگلیس، ولی خب نمیشه گفت واقعا اون ویدیو میتونه تمام آموزش تمدن انگلیس باشه. نه، واقعا هر تمدنی به نظرم یه آموزش مقدماتی داره، یه پیشرفته. حداقل این چیزیه که میشه، به خاطر اینکه هر کدومشون یه استراتژی حمله داره، هر کدومشون یه سبک بازی داره. شما میتونین با هر کدوم به یه روشی پلی بدین یا اینکه همه رو با یک سیستم بازی کنین، میشه واقعا. ولی خب دیگه به هر حال برای بهتر بازی کردن قطعا اینکه با هر کدوم به یه روش پلی بدین بهتر خواهد بود. فکر میکنم دیگه نکته الان اینجا نمونده تا در ادامه با ویدئوی آموزشی دیگر در خدمت شما باشیم. لطفاً حالا چه از طریق آپارات این ویدیو رو میبینید چه از طریق یوتیوب، اون دکمه سابسکرایب یا اون حالا دنبال کردن یا حتی اگه از طریق توییش دارید ویدیوها رو میبینید، دکمه سابسکرایب دنبال کردن و لایک رو فراموش نکنید. اگر کامنتی مد نظرتون بود، نظری، انتقادی، پیشنهادی، سوالی یا حتی نکته‌ای برام بذارین. اگر ایرادی کارم داشت خوشحال میشم به هم بگین تا رفعش کنم برای ویدیوهای بعد. ممنونم ازتون که ویدیو رو تا آخر نگاه کردین. وقتتون بخیر.